به نام خدا. حکایتگوی داستان سلطان محمود و پیرمرد خارکن هستم. به نظرتون قیمت شیرین زبانی چقدره؟ روزی بود، روزگاری بود. یک روز سلطان محمود غزنوی با امیران لشکر خود به قصد شکار به صحرا رفت. در کنار تپه‌ای سرسبز و پردرخت که دیدن آن از دور آسان بود، قرارگاه ترتیب دادند و چادر سلطان را برپا کردند. خدمتکاران به تهیه نهار مشغول شدند و لشکریان به دیدبانی راه‌ها گماشته شدند و امیران به دستور سلطان از هر طرف به شکار رفتند. خود سلطان محمود نیز سوار بر اسب از میان پست و بلند صحرا به جستجوی شکار رفت و به دنبال گورخری اسب تاخت تا از همراهان دور افتاد. وقتی سلطان محمود از پشت تپه‌ای سر درآورد، با پیرمرد خارکنی روبرو شد که خری همراه داشت و بار هیزمش افتاده بود و هرچه کوشش میکرد بار هیزم را روی خر خود بگذارد نمیتوانست و در کار خود درمانده بود. سلطان محمود پیش رفت و گفت: بابا، میخواهی کمکت کنم؟ پیرمرد خارکن گفت: چه کاری از این بهتر که بار من بار میشود و برای تو هم ضرری ندارد. در اینجا دیگر کسی پیدا نمی شود که به من کمک کند. تو هم جوان خوش‌سیمایی هستی و خوبی کردن از تو عجیب نیست. سلطان محمود از اسب پیاده شد و در حالی که در بار کردن بار هیزم به پیرمرد کمک میکرد پرسید: در صحرا تنها کار میکردی؟ پیرمرد گفت: بله، کسی را ندارم که با من همراهی کند. سلطان پرسید: پس از اول چگونه این بار سنگین را روی خر گذاشتی که حالا نمیتوانی؟ پیرمرد گفت: من هر روز این کارم است. از اول فکرش را هم میکنم. خارها را روی یک تپه جمع میکنم و باربندی میکنم و پای تپه را قدری گودال میکنم و خر را در آن چاله وامی دارم و بار را آهسته به پشت خر میاندازم. ولی اینجا خر دستش به سنگ گیر کرد و بار افتاد روی زمین هموار. نمیتوانستم بارش را بار کنم. سلطان گفت: درست است. هر کاری همینطور است. اولش آدم حساب می کند، ولی گاهی پیشامدهای حساب نشده هم پیدا می شود. پیرمرد که برای حرف زدن زبانش باز شده بود گفت: پیشامدها همه حساب شده است. حسابش را ما نمی دانیم، ولی آن کس که باید بداند می داند. شاید این بار اینجا افتاده که یک چیزی هم گیر شما بیاید. یعنی ثواب کمک کردن به مردم درمانده خیلی ثواب دارد. سلطان گفت: همینطور است. باریکلا پیرمرد، عقیده خوبی داری. بار هیزم بار شد و پیرمرد گفت: خیلی خسته بودم و خدا سبب ساز است. اگر تو نمی رسیدی خیلی مشکل بود که بار من بار شود. ای جوان، برو که خدا تو را به خوشبختی برساند. سلطان محمود از حرف زدن پیرمرد خوشش آمد و بعد از اینکه پیر خارکن خرش را هی کرد و راه افتاد، سلطان هوس کرد که بزرگواری خود را به او نشان دهد و قدری سر به سرش بگذارد. زود برگشت به چادر و به لشکریان گفت: در آنجا پیرمردی با خر و بار هیزمش می رود. بروید از همه طرف راهها را بر او ببندید، به طوری که مجبور شود بیاید از اینجا از جلوی قرارگاه ما بگذرد. سلطان محمود بزرگواری خودش را چطور ثابت می کند؟ برای شنیدن ادامه داستان با ما همراه باشین و ما را لایک کنید. لشکریان رفتن از اطراف بر سر راهها ایستادند. وقتی پیرمرد به یکی از آنها رسید، سرباز گفت: پیرمرد، از اینجا نمی شود رفت. راه بسته است و عبور ممنوع است. از یک راه دیگر برو. پیرمرد بیان که حرفی بزند راه دیگری را پیش گرفت. مقداری که رفت یک سرباز دیگر جلویش را گرفت و گفت: از این راه نمی شود رفت. راه بسته است و قدغن است. پیرمرد راهش را عوض کرد. در یکی دو راه دیگر هم همین را گفتند و پیرمرد اوقاتش تلخ شد و گفت: امروز چه خبر است که همه راه ها بسته است؟ پس من از کجا بروم؟ سرباز آخری راهی را که به طرف چادر سلطان میرفت نشان داد و گفت: آن راه آزاد است. مگر نمیخوایی به شهر بروی؟ خب از آنجا برو، شاید هم زودتر برسی. پیرمرد زیر لب قرنلند کرد و گفت: راه را بر مردم دور میکنند و میگویند شاید زودتر برسی، ولی خب شاید هم زودتر برسیم. کسی چه میداند؟ پیرمرد خرش را به آن طرف کشید و رفت. مسافتی که رفت در جلو روی خود کسانی را سوار بر اسب میدید
و مثل آن بود که خبری هست. ولی چون کسی کاری به کارش نداشت، خر خود را میراند و میرفت. راهش هم ناچار از جلوی خیمه سلطان میگذشت. پیرمرد فکر میکرد عجب لشکر ظالمی هستند که مرا مجبور کردند با این خر ناتوان از میان این اسب سواران بگذرم. قدری که نزدیکتر آمد در سر راه خود خیمه سلطان را دید و قدری ترسید. ولی چاره‌ای نبود و راه دیگری نمانده بود. ناچار پیش رفت و وقتی نزدیک خیمه‌گاه رسید، سلطان محمود را زیر چتری بر چهارپایه‌ای نشسته دید و قیافه سلطان به نظرش آشنا آمد و فهمید این کسی است که در بار کردن بارش به او کمک کرده. مرد بزرگواری بوده، بلکه هم خود سلطان محمود بوده. با خود گفت مرا ببین که از چه کسی حمالی گرفتم و خجالت زده و شرمنده پیش میرفت. وقتی درست مقابل سلطان رسید سلام کرد و از خجالت جرأت نگاه کردن نداشت و داشت آهسته دنبال خرش میرفت. سلطان جواب سلامش را داد و گفت ببینم پیرمرد در این صحرا چه کار میکنی؟ پیرمرد خارکن گفت شما را به خدا دیگر خجالتم ندهید. خودتان میدانید که چه کارم. پیرمردی فقیرم و کارم این است که در صحرا خار میکنم و بار میکنم و به شهر میبرم و میفروشم و با آن زندگی میکنم و خدا را شکر میکنم. سلطان گفت تو که خار را میبری میفروشی چرا اینجا نمیفروشی؟ پیرمرد گفت چرا که نفروشم، ولی کو مشتری؟ پیرمرد با خود فکر کرد حتما خودش است. پول دارد و حوصله دارد. آنجا به من کمک کرده و حالا تا اوقاتم را تلخ نکند دست بردار نیست. سلطان گفت اگر بفروشی من بار هیزمت را میخرم. پیرمرد گفت میدانم که در اینجا هیزم به درد شما نمیخورد، ولی اگر بخواهی تقدیم میکنم. سلطان گفتم که میخواهم بخرم. قیمتش را بگو و پولش را بگیر. پیرمرد گفت بسیار خوب، قیمت این خار 1000 سکه طلاست. یکی از امیران لشکر که حاضر بود در جواب پیرمرد گفت 1000 سکه طلا؟ چه خبر است؟ مگر در این صحرا هیزم اینقدر کمیاب و گران است؟ پیرمرد گفت نه خیر، در این صحرا هیزم کمیاب و گران نیست، اما مشتری به این خوبی کمیاب است و شاه گران است. سلطان محمود از شنیدن این جواب بسیار خوشوقت شد و گفت حالا که اینطور است این بار هیزم را به 2000 سکه طلا خریدم. سکه ها را به پیرمرد دادند و خواست برود، ولی سلطان او را به نهار دعوت کرد. بعد از نهار که پیرمرد خواست خداحافظی کند، امیر لشکر به او گفت حالا گذشت ناقلا، ولی با یک کلمه حرف خوشمزه‌ای که زدی خارها را به خوب قیمتی فروختی، آن هم در این صحرا که پر از خار است. پیرمرد جواب داد حیف که محتاج بودم و ارزان فروختم، وگرنه این خار با خارهای دیگر فرق داشت. من 40 سال است در این صحرا خار جمع می کنم و هرگز خاری ندیدم که دست سلطان محمود به آن رسیده باشد و حقش این بود که این خارها را به کمتر از 10,000 سکه نمی فروختم. سلطان محمود از شنیدن این حرف بیشتر خوشحال شد و دستور داد بقیه 10,000 سکه را هم به مرد خارکن بدهند و گفت قیمت شیرین زبانی از این هم بیشتر است. امیران لشکر هم که از حاضر جوابی پیرمرد تعجب کرده بودند هر یک هدیه‌ای به او دادند و پیرمرد خارکن خوشحال و خرم با یک کیسه پول به خانه رفت. امیدوارم از این داستان لذت برده باشین. کانال ما پر از محتوای متنوع از جمله داستان‌های قدیمی، جدید و اطلاعات جالب است. سابسکرایب کردن و اظهار نظر مرا در ایجاد محتوای بهتر همراهی کنید. منتظر حضور گرمتون هستم. دوستیمون پایدار.